چالش بنز خریدن من از همینجا شروع میشه. باید $1 رو تبدیل کنم به $100. چراغ اول چالش $1 به $100 توسط بچهای خانواده کالینز روشن شد. من باید کل سالن رو با دقت طی می‌کشیدم. هر گوشه و هر راه رو باید کامل برق می‌زد. مثل شهر بازی مونه برای اونایی که پت دوست دارن. جان ای بابا. و من امروز یه تیکه دیگه از پازل رویاهام رو کامل کردم. من دوباره گشتم و در دایره آدم‌های زندگیم یک فرصت شغلی جدید برای خودم پیدا کردم و دیگه این فرصت شغلی از اون فرصت‌هاییه که دیگه خیلی هم نزدیکه و تقریبا من در 10-12 سال گذشته ماهی یه بار به اینجا سر زدم و جایی که قراره امروز کار بکنم جایی نیست جز پیش آرایشگر خودم. بریم که شاکی نشه و دیگه مغازه رو باز بکنیم و مشتریش بیاد. برو بریم. به آرایشگاه باربر بوی رسیدیم. قرار بود که مبلغ 600,000 تومان رو به عنوان دستمزد دریافت کنم. با یه لبخند و سلام وارد شدم و محمد با همون انرژی همیشگیش به استقبالم اومد. اون لحظه حس کردم که دارم وارد دنیای تازه میشم، جایی که قراره تجربه کاملا متفاوت رو پشت سر بذارم. من فکر میکنم در 13 سال گذشته پیش محمد اومدم و دیگه همه میدونید که وفاداری پسرها به آرایشگرشون از همه چیز در دنیا بیشتره و منو با تیر بزنی پیش کسی دیگه نمیرم. کارهایی که امروز میکنم سرشور مشتریاست، جارو زدنه و سرو چای و قهوه است و همیناست دیگه. شستن سر، حالا کارهای خدماتی دیگه. برو بریم. من اینا رو بذارم بیرون که اولین مشتری بیاد. با باز کردن مغازه و چیدن وسایل بیرون اون، کار من عملاً شروع شده بود. یه اتفاق باحالی که اینجا همیشه میفته، ما کل بچه‌های محلمون خب پیش محمد میان و معمولا هر موقع که من میام اینجا و مثلا خودم وقت میگیرم یه آشنا هم میبینم و طبق چیزی که محمد گفته امروزم قراره یه آشنای خیلی آشنا ببینم که منتظرم بیاد. فقط وایسیم تا بیاد دیگه. اینجا آماده است. محمد وقت رو تلف نکرد. کاری که باید انجام میدادم رو بهم آموزش داد. از بستن درست پیشبند مشتریات تا مرتب و تمیز نگه داشتن میز کار و حتی کار کردن با سرشور. همشون ساده بودن ولی خب هر کدوم یه ریزه‌کاری خاص خودشو داشت. و بالاخره اولین مشتری رسید. یک چهره آشنا، یکی از رفیقای قدیمی و صمیمی خودم، سامانی که اینجا میبینید از دوستان فکر میکنم مثلا 10-15 ساله منه. خیلی قدیمی. ما از بچگی با هم دوستیم. شیکمو نگاه. از نظر اعتبارم شیکم اعتبار بازاره. سامان نشست روی صندلی و نگاهش یه چیزی بین شوخی و نگرانی بود و منم با کلی جدیت پیشبندش رو بستم تا اصلاحش شروع بشه. میدونی که من قراره اصلاح کنم. صحبت نکن. سر روبرو نخند. باش. سر روبرو. همینجا نگه دار. روبرو. سامان میخوای چیکار کنی موهاتو؟ کچل. تو مگه مو داری؟ اصلا آپشنی غیر از کچل نداری. یه دقیقه بیا این موها رو بگیر. آقا این فشار بازار با آدم چیکار میکنه؟ یه واکس ریز اومد. سامان یه جوری میشیزم مو میکاره طلا. اگه بذاری این کارو بکنم، چون فقط سامان میذاره این کارو بکنه. اینجا شروع کن تا اینجا بیا. خب. وزن ماشین رو دو سری. سامان چقدر کچل‌تر شدی. یه دقیقه بیا دوباره نمونه نزدیک بگی. موهاش پر بود معلوم نبود چقدر کچل. سامان تو خیلی کچلی. فشار بازار داره اذیتت میکنه داداش. ولی خب ببین دیگه پول در میاره دیگه. تو سرمون در میاد. آدم ترجیح میده پول داشته باشه یا مو؟ قطعاً پول. بله. به خدا سامان بچه که بود خیلی کلش پر بود. آقا کلتو صاف نگه دار دیگه. فکر نکنید من قراره این کارو بکنم امروز. یعنی هیچ کس روز اول ماشین دستش نمیگیره. منتها چون رفیق صمیمیه محمد مجوزشو داد که اگر خرابم کردم حداقل غریبه نیست. شاید هم دلیلش اینه که واقعا سامان مویی نداره که بخوای خرابش کنی. قهوه میخوری عزیزم؟ ما اینجا قهوه سرو میکنیم. میخوری؟ آره براش بزنید و دلش داره. کافه کار کردم، قهوه رو بلدم. از همون لحظه اول دست از شیطنت بر نداشتم. من توی یکی از قسمت‌های این چالش رفتم تو کافه کار کردم. حرفه‌ای. یعنی اینی که الان دارم برات میزنم یه حرفه‌ای. همه چی بلدم. همه چی تمومم. خوشبختانه حضور سامان باعث شد که فشار اولین کارم خیلی کمتر بشه. بهترین شیشه شور تهرانم. داغ نیست توشا. یه خورده تایم بده هر وقت آماده شد بیار برام. راست که اینجوری سامان میشه موم دماغ تو من بکشم؟ نه. چرا نه؟ نمیخوام. چرا نه؟ به خدا تازه با ماشین زدم. من حرفه‌ای در میارم کارو. بریم بالا سامان. تو خیلی کچلی. خیلی تو کچلی. سامان اون روزی که من بنز خریدم برات کادو یه دونه وقت کاشتمو میگیرم. قول میدم این حجم مویی که باید بکارن
احتمالاً یه 2-3 میلیاردی هزینه داره. دیگه بنده خدا مثلا کچل میاد اینجا همش 5 دقیقه موهاش طول میکشه. اینم آماده است. نگاه کن کل حجم مویی که از سامان در اومد بعد از آرایش انقدر. کل حجم مویی که از سامان ریخته. بچه بودی پرپشت موهاشو میبست دنبستی بچه بود. کلس نگه دار کلتو ثابت. بله چشم. خوبه؟ قور زدی؟ الان داغش میکنم خیلی قور میزنی سامان همش یه ذره مو داری. خیلی آرامه. رفت گوشت آب دیگه یه جوری که تا استخ نرفته قور میزه. از قصد داره این کارو میکنه. می‌خواستی کاری کنه فقط من پول نگیرم. بعد آب کله‌ش آخه دیگه کله‌ش اصلا آبی جمع نمیکنه. مو نداره. اکثر سامان دایی تکون میخوری خراب داری میکنی کارو. جذاب کچلن. میشه راک اما عطاران. ببین اونا کچل بودنشون انتخاب خودشونه. گودی باشه پاشو بریم سشوار کنیم حالت بدیم ما. پاشو بریم جل بزنیم به ماده کم. از 1 تا 10 به شستنم چند میدی؟ 5 از 10. دروغ میگه. وقتی کارش تموم شد با وجود تمام شیطنتایی که کرده بودم ازش درخواست انعام کردم. کارت یکم بهتر نبود امنیت کارتت بیشتر باشه 4 تا 1 به عنوان یه بازاری بهم چیز نمیدی؟ انعام نمیدی؟ انعام داره میزنه برام. و اینجوری شد که اولین انعام روزمو از سامان گرفتم و این یعنی شروع روز با یک پیروزی کوچیک. خیلی حجم موی سامان کم بود بچه. بعد از رفتن سامان همه چیز به روال عادی خودش برگشت. مشتری پشت مشتری و منی که درگیر بستن پیشبند، شستن سر، مرتب کردن میز و یه ریتم تکراری پر از جارو زدن بود. حس می‌کردم اون روز من خلاصه شده تو 3 کلمه: جارو، جارو و جارو. چیزی که هیچ وقت تمام نمیشد جارو زدن بود. و اون لحظه بود که فهمیدم بعضی کارا خیلی ساده به نظر میان ولی وقتی چندین بار تکرارشون کنی تبدیل میشن به سخت‌ترین کار روز. تو شلوغی روز و بین مشتری‌هایی که میومدن و میرفتن از فرصت استفاده کردم و با میلاد شاگرد محمد یه گپ کوتاه زدم. من از محمد اجازه گرفتم که یه چند دقیقه هم استراحت بکنیم هم یه گپی بزنیم. با کی؟ اول خودتو معرفی کن. من میلاد هستم 14 سالمه. شهرستان تربت حیدری اومدم اینجا مشهد آرشگری یاد بگیرم. روز که محمد اینجا بوده میلاد یهو میاد تو مغازه و میگه که من میخوام اینجا کار بکنم. میلاد اصلا این کاری که من دارم میکنم به خاطر اینه که یه روزی بتونم ماشین مورد علاقه‌ام که بنز رو بخرم و مطمئنم تو با توجه به اینکه داری از 14 سالگی کار میکنی یه روزی اون ماشینی که خودت دوست داری و برای خودت میخری. شاید تو زودتر من بخری. خدا رو چه دیدی. اگه تو ماشین تو خریدی تو بیا دنبال من. اگه من ماشینم خریدم من میام دنبال تو. بعد به هم دیگه کمک میکنیم اون یکی ماشین خودشو بخره. قبوله؟ قول دادیا. بعد از صحبتی که با میلاد داشتم دوباره برگشتم سر کار. جمعه بود و تایم کاری کوتاه‌تر از روزهای دیگه و من یه حس خستگی همراه با رضایت رو کم کم توی وجودم حس می‌کردم. باشه امروز جمعه است و تایم کاری اینجا کمه. شانس آوردم. این کلیت کاری که اینجا دارم خیلی ساده است ولی باز اینم مثل کار کافه میمونه. اولا که بعد با آدمو سر کله بزنی، حالا میخوای پیشپن براشون ببندی، سرشون رو بشوری و این داستانا. یه کوچولو بعد با آدمو سر کله بزنی و همش باید سر پا باشی، همش جارو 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 جارو. ولی در کل کار خیلی سختی نیست. شاگردی آرایشگر بودن کار خیلی سختی نیست. البته که وقتی میخوای یاد بگیری کار حالا خود اصلاح مو و سر رو با یه مدت زیادی وایسی اینجا شاگردی کنی و هی خورد خورد هر روز یه چیزی رو یاد بگیری. ولی خب من فرصت این کار ندارم و فقط دارم صرفاً کار شاگردی و تمیزکاری مغازه رو برای محمد انجام میدم. ولی یه چالش خیلی عجیب داره. اونم اینه که کل جون تو مو میگیره. محمد همیشه از بچگی به من میگفت ببین موهای تو خیلی تیزه، هر موقع تو میای اینجا کل تن من موهای تو میگیره مثل تیغ بیچاره میکنه منو. من میگفتم مثلا من نمیفهمیدم این مثلا یعنی چی، ولی الان که خودم تو این محیطم و کل تنمو مثلا این خورده مو اینا گرفته میفهمم محمد چی میکشید از دست موهای تیز من. بریم که دیگه خیلی هم نمونده از امروز. جارو بکشیم و جارو بکشیم و جارو بکشیم. شاید اومدن آب بخورن. چه قضاوت می‌کنی؟ کم کم داشتیم به آخر روز نزدیک می‌شدیم و حس می‌کردم روز کاری من هم داره به آخر میرسه. آخر سر رفتم پیش محمد و ازش خواستم که کاری که انجام داده بودم رو ارزیابی کنه. من یه شانسی آوردم و اونم اینه که جمعه اومدم اینجا پیش محمد. خب جمعه نیمروزه و زودتر کار من تموم شده. خدا وکیلی صادقانه نظر تو بگو. تون به تون جارو زدم. خدایی. نظافتش خوبه. پس حقوق کامل به میدی دیگه. 100%.
پس یه قدم به بنز و $100 نزدیکتر میشیم. فکر کنم میرم تو دایره آدمام دیگه چه کاری میتونم پیدا بکنم، ولی این کارم تیکشو بزنید، میریم سراغ کار بعدی. دم شما گرم. در نهایت با لبخندش بهم فهموند که از کارم راضیه و اون لحظه وقتی دستمزد کامل روزمو گرفتم حس کردم یه قدم دیگه به هدفم نزدیک شدم. شاید امروز فقط یه روز کاری توی آرایشگاه بود، پر از جارو زدن و انجام کارهای خیلی ساده، ولی برای من هر ثانیه‌اش یک قدم بود، یک حرکت کوچیک به سمت رویایی که همیشه دنبالش بودم و من میدونم که رویاها با همین قدم‌های کوچیکن که ساخته میشن و من امروز یک قدم دیگه به رویام نزدیکتر شدم.